چجوری میتونیم این مگنت‌های سرامیکی خوشگل رو توی خونه بدون نیاز به کوره بسازیم؟ امروز با هم یاد میگیریم. برای ساختن مگنت شما اول باید اتود بزنین. طرحی که توی ذهنتون هست رو روی کاغذ پیاده کنین. با یه خودکار و یه کاغذ میتونین اتود بزنین و مدلتون و اون سوژه‌ای که میخواین نقاشی کنین رو ازش یه طراحی بزنین، چون این طراحی قرار بهمون کمک کنه که کارمون رو راحت‌تر پیش ببریم و طرحمون رو روی خمیرمون انتقال بدیم. برای ساختن مگنت شما از خمیر مجسمه هواخشک باید استفاده کنین اگر که کوره نداشته باشین. خمیرهای هواخشک رو میتونین از فروشگاه رها تهیه کنین که توی دیسکریپشن من پیجشون رو براتون گذاشتم، سایت هم دارن. امروز برای این ساخته این کار من از خمیر مانگیو استفاده میکنم. شما میتونین از خمیر مجسمه های برندهای دیگه هم استفاده کنین، مثل داست، دازن یا کوهنور و همینطور جویی. همشون خوب هستن. اگر که مانگیو دارین، مانگیو بافت خیلی محکم و متراکمی داره، باید خیلی ورز بدین قبلش. اگر که ویدیوهای قبلی رو دیده باشین، تو ویدیوهای قبلی مانگیو خیلی ترک میخورد، اما برای ساخت مگنت قابل استفاده است. میتونین از همین مانگیو برای مگنت استفاده کنین، خیلی ترک نمیخوره برای مگنت ها. شما اول باید این اسکیس هایی که زدین رو برش بدین، بعد باید با تکنیک اسلب در واقع خمیرتون رو بعد از اینکه ورز دادین به صورت کامل با وردن پهن کنین و طرحتون رو روی خمیر انتقال بدین و برش بدین که حالا مرحله به مرحله با من همراه باشین تا بهتون نشون بدم.
بعد از برش دادن تک تک مگنت هاتون میتونین طرحهای ساده تر البته انتخاب کنین. طرحهایی که من انتخاب کردم خیلی پرکار هستن. بعد با یه مقداری آب دور لبه کارها رو صاف و نرمتر کنین، اون برش رو از بین ببرین. بعد از بین بردن و نرم کردنش هم میتونین از ناخن استفاده کنین، هم میتونین از ابزارهایی که دارین استفاده کنین. فقط آب بزنین که نرمتر بشه. بعد از اینکه تمام جزئیاتی که میخواستین روی بدنه کارتون پیاده کردین، کارتون آماده است بدنش تا خشک بشه. خمیر مانگیو یه ایرادی که داره اینه که موقع خشک شدن در واقع دفرمه میشه و تاب برمیداره. حواستون باشه مدام بیاین بهش سر بزنین و اینطوری برعکسش کنین توی اون یک روزی که خشک میشه تا همینطوری صاف بمونه. بعد از اینکه خشک شد بعد سنباده بزنین و شروع کنین به نقاشی. که قبل از اینکه نقاشی کنین حتما با ابر و اسفنج گرد و غبارایی که به واسطه سنباده ایجاد شده رو باید اینطوری پاک کنین و کارتون رو تمیز کنین. برای اینکه نقاشیش بکنین از 3 تا رنگ سبز میتونین شما استفاده کنین. یکیش برند سوداکو هست، یکیش وستای شماره 37 و یکی هم سبز ویردین شماره 43 هست. همونطور که میبینین از ترکیب مختلف سبزهای مختلفی ما میخوایم استفاده کنیم چون تنوع گلدونا زیاده. سبز ویردین رو با آبی در واقع فیروزه‌ای اگه ترکیب کنیم یه سبز روشن سرد به شما میده. اگه بخواین سبز گرمی داشته باشین باید با یه مقداری زرد ترکیبش کنین و یه سبز رو هم میتونین با اوکر و قرمز بسازین. همینطور یه سبز تیره تر هم به وسیله ویردین و قرمز کادمیوم میسازین برای تیرگی کارهاتون. شروع میکنین به نقاشی کردن مرحله مرحله. برای تکنیک اکریلیک شما باید کارتون بذارین خوش بشه،
یعنی یه لایه رنگ که میذارین بذارین لایه اول خشک بشه، بعد لایه بعدی رو برای سایه روشن‌ها یا جزئیات دیگه کارتون بیارین. هر چقدر تنوع کارتون بیشتر باشه، جزئیات رو بیشتر بهش دقت کنین، کارتون خواسته رو باحال‌تر میشه. سعی کنین تنوع بدین، به بافت گلدون‌ها، به تنوع رنگ‌ها، به همه اینها دقت کنین. و برای گل‌ها هم، گل کاکتوس هم من از قرمز مجنتا استفاده کردم. مجنتای روشن از برند رویال بود و بقیه گلدونا رو هم با تنوع رنگی دیگه، انواع کاکتوس ها، انواع گلدون های دیگه رو هم کار کردم. میتونین ایده بگیرین از عکسای گلخونه هایی که دارین یا سرچ کنین توی پینترست از گلدون هایی که توی پینترست هست، میتونین ایده بگیرین و طرح خودتون رو پیاده کنین. حواستون باشه هر چقدر دقت کنین تنوع رنگی بیشتر بدین، کارتون جذاب‌تر میشه. بعد از اینکه نقاشی به حوصله انجام دادین، کارتون رو بعد وارنیش بزنین و در مرحله آخر هم بهش آهنربا وصل میکنین که توی ادامه بهتون نشون میدم. آهنرباهای سکه‌ای رو میتونین از فروشگاه رها تهیه کنین. بهتره با چسب آهن بچسبونین. دو طرفش رو اول دو تا سطر رو چسب بزنین. وقتی که خشک شد به هم متصلشون کنین و محکم و خوب میشه. اینم شد نتیجه کار. خوشحال میشم اگه ویدیو براتون مفید بود ازش حمایت کنین و کانال منو سابسکرایب کنین. اگر علاقه دارین که مگنت‌های دیگه رو هم یاد بگیرین، توی یکی از جلسات قبلی توی دوره سفالگری من هست، ویدیوشو هم توی دیسکریپشن میذارم، هم بالا براتون میذارم. میتونین اون ویدیو رو هم ببینین که مگنت های طرحهای مختلف دیگه ای رو بهتون یاد دادم. ممنون که تا اینجا همراه هم بودین. تا ویدیوی بعدی، خدافظ.